سرخط خبرها. مسدود بودن راه های مواصلاتی و رسولی های جاغوری و مالستان بروی ترافیک. آغاز کار ساخت ساختمان انتظارخانه شفاخانه جدید ولایتی غزنی. بعد تعویق افتادن انتخابات ریاست جمهوری افغانستان. و حمله هوایی اسرائیل بر یکانبار اسلحه در نزدیکی دمشق. سلام و وقت شما بخیر. امروز چهارشنبه پنجم ماه جدی سال 1397 خورشیدی است. با مشروع خبرهای این ساعت خوش آمدید. باشندگان و رسپاری های جغری و مارستان غزنی از بندش راه های مواصلاتیشان به دلیل تهدیدات امنیتی شاکی هستند و گفته آنان از چندین روز به این سو مسافرین این مسیر آزادانه رفت و آمد کردن نمی توانند. در همین حال گزارش هایی از ساخت و ساز یک جاده توسط طالبان از ساحه اسفنده لا ولسپولی قرباغ نیست به رسانه ها درس کرده است. پس از نبردهای شدید میان نیروهای امنیتی و طالبان مسلح در ولسوالی‌های جغری و مالستان غزنی، اخیراً باشندگان این دو ولسوالی ادعا دارند که گروه طالبان در مسیر راه‌های مواصلاتی این ولسوالی‌ها مانع رفت آمد مسافرین می‌شوند و بر اساس گزارش‌های تایید نشده، اعضای طالبان از باشندگان این ولسوالی‌ها می‌خواهند تا نظامیان افغان را از ولسوالی‌هایشان بکشند و با طالبان همکاری کنند. اما در پاسخ سید اسماعیل قریشی، سرپرست امیر امنیت فرماندهی پلیس غزنی، میگوید که این مسیر برای مسافرین باز است. رسمی کدام چیز به ما تبال نامده که برای جاغوری پنج روشن مردم حادی رفت آمد داره. یکان وقت که مثل مسیر در مسیر اشاره عمومی دشمن میبره را را پای نقدر علاقه واره که بند میکنه و پیلا کدام مشکل نیست انشالله در مسیر اشاره جاغوری غزنی. گذشته از آن، گزارش ها از ساخت و ساز یک جاده جدید در مسیر مرکزی الی ولسوالی قرباغ غزنی نیز به رسانه ها رسیده است که بر اساس این گزارش ها طالبان از ساحه اسفنده الی ولسوالی قرباغ جاده جدید اعمار کرده اند. اما در این مورد نیز سرپرست امیر امنیت فرماندهی پلیس غزنی اظهار بخبری می کند. تا این دماغ کدام گپ نیست که میادم در شهرهای عمومی پرسنل ما اونجا عملیات داره و در دو طرف شهرها عملیات داره تا منطقه گیلان و مقر و بند و قرباغ هیچ مشکل انشاءالله نیست. مختبالی کم چیز نشنیدید این مورد. این مقام امنیتی از وقوع یک درگیری بدون تلفات در ساحه بکاول شهر غزنی نیز خبر می‌دهد. درگیری که پس از چاشت امروز برای چند دقیقه مردم را نگران ساخت. سنگ تهداب انتظارخانه شفاخانه جدید ولایتی ولایت غزنی به زمین گذاشته شد. قرار است این انتظارخانه در محوطه شفاخانه جدید ولایتی غزنی به هزینه 5 میلیون افغانی ساخته شود. پیش از چاشت امروز سنگ تهداب ساختمان انتظارخانه شفاخانه جدید ولایتی غزنی در ساحه دشت علیلالا به زمین گذاشته شد. این ساختمان از سوی وزارت صحت عامه به هزینه 5 میلیون افغانی ساخته می شود. این انتظارگاه که حدود 30 درده مساحت دارد، دارای دو اتاق کلان و مجهز، 6 باب تشناب و 2 باب کانتین، در اینجا به طور اساسی و پخته طبق نقشه تیپیک وزارت ستمه اعمار میشه و در قدمه های بعدی همچون نقشه را ما در ولسوالی قرباغ، ولسوالی اندر و ولسوالی مخورم تطبیق خواهیم کرد. کار ساخت این بخش از شفاخانه ولایتی غزنی در حال آغاز می شود که ساخت و ساز ساختمان جدید شفاخانه ولایتی در این ساحه سالها طول کشیده و اخیراً بعد از توقف چندین ساله کارهای ساختمانی ساخت و ساز این شفاخانه مجدداً از سر گرفته شده است.
انتخابات ریاست جمهوری کشور 3 ماه بعد تاریخ افتاد. کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان گفته است که انتخابات ریاست جمهوری که قرار بود به تاریخ 31 حمل سال 1398 خورشیدی برگزار شود، با 3 ماه تاخیر در ماه سرطان سال یاد شده برگزار خواهد شد. یک منبع در کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان تایید کرده است که تاریخ دقیق برگزاری انتخابات فردا پنجشنبه از طرف کمیسیون مستقل انتخابات اعلام خواهد شد. این منبع که نخواسته است اون نام برده شود، به بی بی سی گفته است که کندی روند ثبت نام نامزدی انتخابات ریاست جمهوری افغانستان یکی از دلایل این تأخیر است. با گفته این منبع، تاکنون 50 نفر بسته‌های معلوماتی را برای ثبت نام در رقابت‌های انتخابات ریاست جمهوری دریافت کردند، اما هیچ یک نتوانستند شرایط لازم را برآورده کنند. این منبع کمیسیون انتخابات افغانستان افزود که شماری از نامزدان نتوانستند که معاونان خود را معرفی کنند و یا 1,000,000 افغانی ضمانت بانکی را فراهم آورند. چند روز پیش رفیع الله بیدار، یکی از اعضای این کمیسیون، نیز گفته بود که هدف از تعویق انتخابات آوردن اصلاحات و بهتر شدن امور انتخاباتی است که به کار و زمان بیشتر نیاز دارد. آقای بیدار افزوده بود که کمیسیون مشورت‌های لازم را با طرف‌های مربوط آغاز کرده و اکنون گفتگو با احزاب، نهادهای ناظر و نهادهای مدنی جریان دارد. نتیجه این دیدارها با حکومت افغانستان که تأمین کننده امکانات مالی و امنیتی انتخابات است شریک ساخته خواهد شد. خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان تکذیب شد. جوزف دانفورد، رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا، طی اظهارات در جشن کریسمس نیروهای کشورش در پایگاه نظامی بگرام در شمال کابل، خبرهای مبنی بر خروج نصف نیروهای آمریکایی از افغانستان را تکذیب کرد. رئیس ستاد ارتش مشترک ایالات متحده آمریکا در این جشن گفته است که گزارش وال استریت ژورنال مبنی بر خروج نیروهای ما از افغانستان صحت ندارد. صادق سنجر گزارش می‌دهد. وی در ادامه همچنین اظهار داشت تغییری در ماموریت نظامی امریکا در افغانستان صورت نگرفته است. شایعات گوناگون منتشر می شود، اما فعالیت آنها تفاوت با روزهای گذشته نداشته است. هر تصمیم جدیدی در این زمینه نخست به اطلاع ژنرال اسکات میلر، فرمانده ناتو و نیروهای امریکایی در افغانستان می رسد. گفتنی است روزنامه وال استریت ژورنال جمعه گذشته به نقل از یک مقام ارشد وزارت دفاع امریکا یا پنتاگون اعلام کرد که بر اساس فرمان رئیس جمهور این کشور، حدود 7000 تن از نیروهای آمریکایی طی چند هفته از افغانستان خارج می شوند. قول اردوی 209 شاهین در شمال کشور اعلام کرده است که حمله طالبان بر ولسوالی المار ولایت فاریاب عقب زده شده است. در اعلامیه این قول اردو که امروز منتشر شده آمده است که افراد طالب حوالی ساعت 6 شام روز گذشته در پاسگاه‌های نیروهای امنیتی در مرکز ولسوالی المار ولایت فاریاب حمله کرده بودند که با مقاومت نیروهای امنیتی مواجه شدند. ذکرالله رسولی گزارش می‌دهد. در اعلامیه گفته شده که در جریان درگیری میان نیروهای امنیتی و افراد طالبان مسلح، 8 عضو این گروه کشته و 5 نفر دیگرشان زخمی شدند. قول اردوی شاهین همچنان گفته است که این درگیری حدود 6 ساعت دوام کرده است و به تلفات نیروهای امنیتی و غیر نظامیان در جریان این درگیری اشاره نشده، اما گفته شده است که دوباب دکان که مربوط غیر نظامیان می شد حریق شده است. ولایت فاریاب در شمال کشور یکی از ولایت‌های ناامن است که طالبان مسلح در بخش‌های آن حضور گسترده دارند. از توجهتان به داشته‌های خبری امشب سپاس. شب و روزتان خوش. خداوند نگهدار.